لله الحمد لله رب العالمين صلوات ربي وسلامه على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اما بعد، برادران عزیز و نمازگزاران محترم، خداوند را شکر و سپاس و حمد میگوییم بر اینکه تن صحت و عمر دراز و زندگی با بندگی عطا کرد. ما و شما را دوباره با این رکن موسمی، با رمضان مبارک و با قیام داشتن شبها با ختم کلام الله مجید رسانید. پروردگار از من و شما قبول کند، گذشتگان من و شما را رحمت و مغفرت و شایسته جنت کند. پروردگار اخلاق جوانان و پاک دامنه دختران و ننگ و ناموس ملت اسلام را برقرار نگاه بدارد. پروردگار همیشه در وطن و کشور ما صلح و ثبات و امنیت برقرار باشد. پروردگار همیشه خانه های خودش مزین با نمازگزاران و قاریان قرآن و تعلیم و تعلم دین باشد برحمتک یا ارحم الراحمین. برادران عزیز، حسب ترتیب ما و شما در سوره هجر رسیده بودیم. از اونجا شروع میکنیم. سوره هجر از سوره های مکی هست، تقریبا 99 آیات و 6 رکوع دارد. این سوره هم درباره توحید و دعوت کردن به سوی خدا که خداوند میگه هر نبی را که ما فرستادیم بر این فرستادیم که مردم را به سوی یکتا پرستی دعوت کند. حتی در این سوره در راه دعوت با پیامبر اسلام معلم دین من و شما صلی الله علیه و سلم گفتن که انه لمجنون، این مرد دیوانه هست. و در آخر این سوره خداوند جواب میده که ولقد نعلم انك يضيق صدرك بما يقولون، یعنی ما میدانیم ای محمد صلی الله علیه و سلم از آنچه که اینها میگویند دل تو تنگ میشود، یعنی آزار و اذیت میشود برای تو در راه دعوت. واعبد ربك حتى ياتيك اليقين، میگوید در آخر این آیه 99 سوره هجر که تو از ساجدین باش و عبادت پروردگار کن حتی یأتیک الیقین. یقین گفته مرگ میگه، تا روزی که مرگ تو، موت تو ای محمد صلی الله علیه و سلم میشود، تو وظیفه داری که دعوت کنی و تسبیح خدا بگوی و از جمله سجده کنندگان باشی و در عبادت پروردگار باشی تا اینکه از دنیا میگذری. سوره هجر نامگذاریش به خاطر هست که هجر گفتن نام مکانی را میگن که قوم ثمود زندگی میکرد، حضرت صالح به سوی اونها فرستاده بودن. برای همین سوره هجر میگن اصحاب الحجر. هجر گفته اسمی مکانی را میگن که قوم ثمود در اونجا زندگی میکرد و صالح علیه السلام به طرف اونها فرستاده شده بود که این سوره به نام همون سوره هجر است، به نام همون مکان است. و بعد اون سوره نحل است. سوره نحل زنبور اصل میگن. شما ببینید یعنی الله تعالی باز در این سوره نحل استشهاد بر این میکند که شما ببینید نعمت های الله ها. یعنی ما وحی کردیم به سوی زنبور اصل که در کوه ها شکار کند، خانه کند. یعنی یک حشرات، یک حیوانی که به نهایت لطیف است، نازک است. الله تعالی یعنی یادآور می شود به سبب بیان کردن این نعمت بر توحید الله. یعنی الله تعالی در این صنعت و در این آفرینش خودش تنها هست که اینها را می آفرد و وحی میکند و اون با چه قدر نازکی ها از چی؟ از گل ها جمع میکند، عسل تیار میکند، یعنی حلوا، شیرینی، شفا برای بندگان خدا. و تسمیه سوره هم به نام همین زنبور اصل هست. سوره بعدی در ما میخوایم یک کم تر صحبت کنیم چون که قاری ها هم به نهایت پیش رفتگیان. سوره بعدی سوره اسراء هست. این هم از سوره های مکی است. 111 آیات دارد، تقریبا 12 تا چی دارد؟ رکوع دارد. و سوره اسراء این هم وقتی که آمد پیامبر صلی الله علیه و سلم عام حزن بود، برای پیامبر عام غم بود، یعنی سال غم. پیامبر صلی الله علیه و سلم ابو طالب امکیش دنیا گذشتگی بودن که قصه یوسف آمد و را کرد که ببین یعنی تا از امک و دیگرها آزار اذیت میبینی، یوسف از برادراش اذیت دیده، یعنی او را تسلیتش کرد که ثابت قدم باش در راه دعوت. با مهمانی فریاد کرد پیامبر، با آسمان ها بردش. این هم در سال همون غمگینی پیغمبر بعد وفات ابو طالب امکیش و بعد وفات خدیجه یعنی همسر
کلانی پیامبر صلی الله علیه و سلم اونم وفات یافته بود. همون سال غم بود برای پیامبر، چون که بعد وفات اینها در راه دعوت پیامبر خدا را آزار و اذیت ها، چه از خویش و تبارها چه از محله و بیگانه، به نهایت در مکه مکرمه از اهل قریش زیاد شده بود. بنابراین خداوند این سوره اسراء را چیکار کرد؟ یعنی اسراء صورت گرفت. اسراء گفته در شب رفتن میگن. برای همین ابتدای سوره سبحان الذي اسرى بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، از اونجا نقل میکند که ما محمد صلی الله علیه و سلم را در شب با اسراء بردیم، یعنی شب بردیم او را من المسجد الحرام، از مسجد از کعبه از مکه مکرمه به بیت المقدس، با اون جای بیت المقدس بردیم پیامبر صلی الله علیه و سلم. شما ببینید سفر پیامبر صلی الله علیه و سلم چگونه شروع شد برادران عزیز، چگونه این صورت گرفت. پیامبر صلی الله علیه و سلم خودش نقل میکند که من در حتیم، اون دیوار است در یک روایت هیجر میگن، یعنی در بغل اون دیواری که اگر حاجی ها رفته باشن میدونن، در همونجا میگم من با پهلو بودم، یعنی در حالت خواب بودم پیامبر صلی الله علیه و سلم، که در اونجا یک شخص میگه پیش من آمد، یک ملائکه پیش پیامبر میاد، از این حنجره تا صدر پیامبر خدا را چاپ میکنن و قلب پیامبر را بیرون میکنن. قلب پیامبر را بیرون میکنن، در یک تقاره تشت طلایی ایمان میارن. فیملأ الایمان، میگه قلب پیامبر را چیکار میکنن؟ پر از ایمان میکنن، با گذاشته در جاش میمونن. از اونجا میگه براق آوردن. براق از اسب پایینتر، از خر کلانتر است، حیوانی است. بسیاری ها بر این است که اونم یکی از حیوانایی که خداوند خلق کرد. بعضی ها گفتن که ملک هست. به هر حال یعنی همین گونه حیوانی برای سواری پیغمبر که اینا ببرن، یعنی معراج شروع میشود. اسراء تا بیت المقدس، ای بیت المقدس تا آسمان ها معراج نام دارد، از عرجه که به آنهای بالا رفتن. میگه پیامبر صلی الله علیه و سلم در اونجا بودم که همین کار با من صورت گرفت. بعداً براق آوردم، من در براق سوار شدم. میگه قدمی که براق میگذاشت علامت دلبصر بود، تا کجایی را چشم میدید که قدمش همونجا میمون. میگه همین خیلی قدم میمون. پیامبر صلی الله علیه و سلم از اونجا سفر کردن، آمدن بر بیت المقدس، داخل مسجد شدن. همه انبیا علیه السلام در اونجا بودن، در انتظار پیامبر صلی الله علیه و سلم بودن. شما میدونید که یک نماز در خانه کعبه، در قبله مسلمان ها در مکه مکرمه 100,000 نماز است. یک پیشین خواندی 100,000 نماز پیشین خواندی، همین قدر اجر در اعمال نوشته میشود. و مسجد مدینه 1000 و بیت المقدس اون 500,000 و چیزا هست، لیکن اونها چندان قوی نیستن. ایروی روایت 250 قوی است. یعنی یک نماز در بیت المقدس میخونی 250 هست، ربع مدینه است. یعنی مدینه 1000 هست، 4 تقسیم بکنیم، یک تقسیمش چی است؟ بیت المقدس که اولا قبله همو بود پیش از این مکه مکرمه. به هر حال پیامبر صلی الله علیه و آله در اونجا میروند. همه انبیا از آدم تا حضرت عیسی، خود پیامبر میگه که من و بین حضرت عیسی دیگر پیغمبر نیست صلی الله علیه و سلم. میگن اونها همه جمع شده بودن، پیغمبر پیش در آمدن، در رکعت نماز خواندن. از اونجا سفر سر شد. از اونجا اون براق در اون جایی که از یهودی ها با مردم فلسطین جنگ دارن که جدار محکم است، کو میروند پیشانشون گریه میکنن. اون دیوار جای براق است نزد مسلمانو، جایی که پیامبر براق بستگی بود. تایید یک مسجد هم است. اونجا از چیزهایی که برای مسلمان های جهان هست، تقریبا از چیزهای مقدسات دینی 58 مقدسات دینی ما در بیت المقدس است. همین آیتی که سبحان الذي اسرى بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى نازل شد، صار البيت المقدس میراثا للمسلمین. اون میراث همه مسلمانان جهان است، اون از مال مسلمان است. اون مسجد یک نماز در اونجا 250 نماز است. و اون دیواری که اونا دعوا دارن جای بستن براق پیامبر صلی الله علیه و سلم است. به هر حال قصه مختصر، پیامبر صلی الله علیه و سلم از اونجا سفر شروع کردن، یعنی پیش رب الاعلی، پیش پروردگار عالمیان رفتند. بعد آسمان اول باز شد، پیامبر خدا را جبرائیل همراهی میکرد. در اونجا که بر آمدن آسمان اول دا پرسیدش که کی می آید؟ گفته که محمد پیامبر آخر زمان در اینجا هست.
دروای آسمان باز شدن. در اونجا که رسید جبرائیل گفت که این آدم است و هو ابوک، این پدر شما آدم علیه السلام. در آسمان اول پیامبر خدا را گفت که مرحبا بی ابن صالح و نبی صالح، خوش آمد گفت پسر صالح من و پیغمبر صالح، خوش آمد. جبرائیل گفت که سلام بده، اینم سلام داد. حضرت آدم هم جواب دادن. با آسمان دوم رفتن ابنای خال، دو تا پسر خاله ها، خاله بچه ها در اونجا بودن، یحیی و عیسی علیه السلام. آسمان دوم بودن. پیامبر گفت که سلم علیه، و پیامبر گفت شما سلام بده، اون سلام داد. اونا هم سلام رد دادن. اونا هم گفتن که مرحبا بی اخی صالح و نبی صالح، و برادر صالح مون و پیغمبر صالح ما مرحبا میگیم، خوش آمدید میگیم. از اونجا با آسمان سوم رفت. حضرت یوسف علیه السلام دید، سلام داد. اونم جواب داد، گفت که مرحبا بی اخی صالح و نبی صالح. اونم گفت برادر صالح و پیامبر صالح، خوش آمد. از اونجا با آسمان چهارم رفت. ادریس علیه السلام مدید. حضرت ادریس شما میدونین از اون پیامبر است که اولین کسی که ترسیم یعنی خط کشیدگی هستند، نوشتگی هستند، همین شخصیت است حضرت ادریس علیه السلام. و نوشتن شروع کردن و اونجا او را میبیند، اونم مرحبا میگد. با آسمان پنجم میرد، حضرت هارون را میبیند، برادری که از موسی علیه السلام است و از موسی بزرگتر است. وقتی که فرعون خواب میبیند که کودکان را باید بکشن، هارون در خانه است، لیکن چون که اون کودک تعبیر شدگی بود در بطن مادرش بود، برای همون موسی را چی کردن؟ آب در روان کرد مادرش. به هر حال اونجا هارون را میبیند، اونم مرحبا میگد، سلام میتد، سلام جواب میگرداند حضرت هارون. بعد از اونجا با آسمان ششم میرود پیش حضرت موسی علیه السلام. شما در قصه هیچ نبی در قرآن قدر حضرت موسی ذکر شدگی نیست. به نهایت نبی پیغمبری با غیرت در راه دعوت است. برای اون پیامبر رو میبینه چیکار میکنه؟ میگه مرحبا بی اخی صالح و نبی صالح، برادر صالح و پیامبر صالح، خوش آمد. میگه پیامبر وقتی که رحکی میکند سلام میتن، جواب میگردن حضرت موسی. رحکی حضرت موسی میگرید. پیامبر میگه چی میکند؟ جبرائیل میگه این میگرید، میگه که این غلام است، یعنی این نبی جوانی است که بعد من آمد و روز قیامت بسیارترین اهل جنت ای امتی امیر صلی الله علیه و سلم. یعنی اشاره بر این است که دیگر انبیا علیه السلام در بین حضرت موسی و پیامبر امتاشون زیادتر به جنت نمیروند. یعنی حضرت موسی برای همین گریه میکنه. حتی در یک روایت من خوندم که یک سیاهی در گرد بر حضرت موسی هست. پیامبر میگه که اینا کی هستند؟ میگه این قومش است، امتش است، همون که ایمان آوردن. همینجا جمعشون کردگی محشر میبره اینا را. همین قدر با غیرت دیگه در راه دعوت. قصهش ان شاء الله یک روز میکنم. هیچ پیغمبر در قرآن قدیم ذکر شدگی نیست. از 185 مراتب هم زیادتر ذکر شدگی حضرت موسی. به هر حال آسمان هفتم رفت، ابو الانبیا نشستگی است، حضرت ابراهیم علیه السلام. حضرت ابراهیم مانندترین از روی جسم صورت با پیامبر صلی الله علیه و سلم بودند. در اونجا پیامبر صلی الله علیه و سلم میبینند، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن مرحبا بی ابن صالح و نبی صالح، برای فرزندی صالح. چون که شما میدونین از روی نسل پیامبر از همین حضرت ابراهیم اینا هستند. وقتی که بنی اسرائیل بسیار کفر و بسیار عناد کردند و نبوت از اینها گرفته شد و در امت پیامبر صلی الله علیه و سلم گذاشته شد. بعدا پیامبر صلی الله علیه و سلم در اونجا حضرت ابراهیم میبیند. حضرت ابراهیم تکیه کرده به بیت المعمور، جایی که ملائکه ها طواف میکنند، یعنی کعبه ملائکه ها. پیامبر میگه لسقط بیت المعمور لسقط علی الكعبه، یعنی بیت المعمور اگر بغلطه در بر قبله میزند، در همین ناف آسمان بالا است. اونم پیامبر صلی الله علیه و سلم از اونجا به جای می رود که نه نبی انبیا تمام میشن، اونجا مقام انبیا تمام میشن. به جای می رود که به سدرة المنتهی پیشنهاد میشد. سدرة المنتهی درختی است که به مانند خرسنگ های کلون میوه دارد و برگهاش گفت کأذان الفیل. پیغمبر گفت میشه گوش های فیلن برگای همون درخت سدرة المنتهی. به اونجا میرسد، به جای میرسد که دیگه ملائکه هم جا ندارد در اونجا. قاب قوسین او ادنا. خداوند میگه ما با پیامبر قدی دو قوسی نیزه نزدیک شدیم. برای پیامبر پرسیدن که آیا تو شب معراج خداوند دیدی؟ گفت نور ای انا اراه. گفت سر تا پا هم اونجا نور بود.
چگونه من میدیدم. یعنی من در شب معراج پیامبر صلی الله علیه و سلم را چیکار کردم؟ ندیدم. و در اونجا بود که خداوند این 5 وقت نماز 50 وقت نماز خداوند پیامبر صلی الله علیه و سلم دادن، پیامبر صلی الله علیه و سلم قبول کردن، آمدن با راهی که حضرت موسی را دیدن. حضرت موسی گفت که مرا به طرف بنی اسرائیل روان کردن و با انده که عبادت اونا برداشت نکردن. این نماز 50 وقت میبری، امتو که لا تطیق، امتی تو برداشت نمیکنه این گونه عبادت ها، مشقت زیادی است. گفتیم بر بگرد. حتی از اینجا پیامبر ما صلی الله علیه و سلم 5-6 مراتبه برگشتن، هر برگشتن در 5 وقت کم میشد. حتی 5 وقت آمد حضرت موسی گفت بر بگرد، امتت اینا برداشت نمیکنه. بسیاری از برادرها با ملاها سوال جواب میکنن که ما نماز بامداد خسته نمی. نماز بامداد محل عبادت بندگان خدا هست. پیامبر ما در یکم نماز قرائت زیاد نمیکردن، در بامداد قرائت زیاد میکردن. نماز فجر در ملائکه‌ای که شب ایستاده بودن اونا و ملائکه‌ای که روز درش میشن شرکت میکنن. مشاهده ملائکه است نماز فجر. نماز فجر بامداد 2 رکعت سنتش خیر من دنیا و ما فیها است. دنیا و آنچه در دنیا است 2 رکعت سنت بامداد از او بالا و بهتر است. همین جا بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفت که اینی استحی من ربی، من حیا میکنم از پروردگارم. 5 وقت دیگر هم میرم. گفت دیگه آمدن 5 وقت نماز آوردن. یعنی در حدیث واقعه هایی که شب معراج پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم نشان داده شد به نهایت واقعه های عجیب است. شما ببینید پیامبر صلی الله علیه و سلم در راه دعوت که استوار باشد قصه یوسف آمد، سوره هود آمده، مثال شب معراج گرفت با آسمان ها بردش، همه انبیا را دید، از مثال آدم تا ابراهیم هر یک پیامبر مشهد زیارت انبیا علیه السلام نشانش داد. و خداوند با اون صحبت کرد با واسطه جبرائیل. نماز دادگیش نیست، علما بر این هستند که خداوند خودش پیشنهاد نماز کردگی است. پیامبر صلی الله علیه و سلم با این فضیلت در اونجا چیزهایی را نشانش داد که در راه ایمان، در راه دعوت پیامبر استوار باشد. خداوند من شما را هدایت و توفیق بندگی نصیب کند. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما برحمتك يا ارحم الراحمين.